نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. برادران و خواهران عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. در این برنامه می‌خواهیم در مورد وسیله صحبت بکنیم. خیلی از کسانی که می‌خواهند به نام دین برای خود پولی و مقامی و منزلتی در جامعه داشته باشند، آمدن یک نوع تجارتی رو شروع کردن به نام زیارتگاه ها، به نام امامزاده ها، و در اکثر شهرها می توانید شما به وضوح ببینید، خاصتا در کشورهای مانند هند و پاکستان و افغانستان و ایران، در عراق، گنبد و بارگاه هایی به نام فلان امام و فلان امامزاده یا فلان پیر و فلان ولی و فلان صحابی و فلان تابعی درست کردن. و این گنبد و بارگاه ها و این امامزاده در حقیقت دکانی است برای خالی کردن جیب های مسلمانان. تبلیغ می کنند که این امامزاده ها و این گنبد و بارگاه ها و این مزارها برای این است که مسلمان ها به نزد اینها بروند، دعا بکنند، از آنها طلب رزق و روزی بکنند و در حقیقت اینها را وسیله قرار بدن بین خودشان و پروردگار متعال. و همه اینها ادعایشان این است که ما انسانها در پیشگاه الله سبحانه و تعالی آبرو نداریم، یا این حیثیت رو نداریم، یا این مقام و منزلت رو نداریم که برویم و از الله سبحانه و تعالی چیزی رو مستقیما بخوایم. برای امین اومدن یک چیزی رو به عنوان وسیله قرار دادن تا بگویند که اینها وسیله رسیدن به الله سبحانه و تعالی است، در حالی که در قسمت‌های گذشته من خدمت شما عزیزان بیان کردم که ما در دین مبین اسلام، در عقیده توحید و یکتاپرستی، بین خودمان و بین پروردگارمان واسطه ای نداریم. هر چقدر ما انسان گناهکار باشیم، هر چقدر انسانی که دارای اون حد اعلای تقوا و پرهیزگاری نباشیم، الله سبحانه و تعالی درهای رحمت و مغفرتش را به روی ما نبسته است، بلکه به ما تشویق کرده است و ما را ترغیب کرده است که در هر حالتی، در هر مشکلاتی، در هر سختی شما به سوی الله سبحانه و تعالی رجوع کنید و از او بخواهید، حتی اگر که انسان گناهکار باشید، حتی اگر انسانی باشید که کوتاهی کردید. هر موقعی که شما به سوی الله سبحانه و تعالی برگردید و از او بخواهید، الله سبحانه و تعالی درهای رحمت و مغفرتش را به روی شما باز می کند. آیه‌ای که خیلی از این انسانها، این تاجران دین فروش، برای گرم کردن بازار دکانهایی که به نام زیارت و گنبد و بارگاه و درگاه فلان و علان باز کردن تا مردم ساده لوح رو اونجا فریب بدهند و اونها به نام نظر و نیاز در آنجا پول بریزن و بعدا اینها روزانه این پولها رو جمع میکنن یا ماهانه یا سالانه این پولها رو جمع میکنن و برای خودشان بهترین زندگی رو آماده کردن از پول انسانهای جاهلی که دعای مجانی و مفت
و درگاه و عظمت بی‌نهایت الله سبحانه و تعالی رو رها کردن و به سوی انسانهایی شتافتن که اونها قدرتی ندارن و حق تصرفی هم در کائنات ندارن. بعد با همین پولها و با همین نظر و نیازی که جمع میکنن برای خودشون ماشین میخرن، خونه میخرن، بهترین زندگی رو دارن و مردم هم اینها رو احترام میکنن. این متولی فلان هاستان است و این رئیس فلان زیارتگاه هست. به این صورت از جهالت انسان ها سوء استفاده میکنن. اما بیایم سر این وسیله که تا با اینها بخواید بحث بکنید، صحبت بکنید در مورد این موضوع. میگویند که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم گفته است که وابتغوا الیه الوسیله، و وسیله در نزد اینها به معنی این است که به سوی این زیارت ها و به این گنبد و بارگاه ها بروید و اینها رو واسطه بین خودتون و بین الله سبحانه و تعالی قرار بدهید. و گاهی اوقات هم میگویند که نه، مستقیما از اینها بخواهید، چون اینها صاحب قدرتن، اینها حق تصرف در کائنات دارن، که این کفر صریح و آشکار است. در این شکی نیست که کسی که اعتقاد داشته باشد که هر انسانی با وجود همه تقوا و پرهیزگاری و مقام و منزلتی که داشته باشد حق تصرف در کائنات را ندارد غیر از الله سبحانه و تعالی. آیه‌ای که به اون استدلال میکنن آیه 35 سوره مائده است که الله سبحانه و تعالی میفرماید که یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان، اتقوا الله، تقوا پیشه کنید، پرهیزگاری پیشه کنید، وابتغوا الیه الوسیله، و به سوی الله سبحانه و تعالی وسیله بجویید. تا همین جا رو برای مردم ذکر می کنند، مانند علمای یهود که وقتی که برای مردم در مورد احکام دین بیان می کردند جزئی قسمتی از یک آیه رو می گرفتند و بر اساس اون حکم می کردند، از مردم چیزی می خواستند و مردم رو به اون ملزم می کردند و ادامه آیه رو ذکر نمی کردند یا ادامه آیه رو اصلا چشم پوشی می کردند. الله سبحانه و تعالی خطاب به اونها در قرآن کریم بیان می کند که افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، آیا قسمتی از آیات این کتاب آسمانی رو قبول می کنید و به قسمت دیگر کفر می ورزید؟ متاسفانه این مصیبت و این مرض از بنی اسرائیل و از امتهای گذشته به مسلمان ها هم سرایت کرده است که قسمتی از یک آیه را میخوانند و ادامه آن را اصلا ذکر نمی کنند که انه این آیه فقط همین اندازه نازل شده است. پیش هر کدام از اینها بنشینید میگویند که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. خب بعدش رو نمیخونن، چون بعدش به ضرر اونهاست. شاید در بین این مخاطبین اونها کسی انسان آخری پیدا بشه یا به زبان عربی آشنا باشه یا با علوم قرآن آشنا باشد که اصل منظور و هدف این آیه قرآنی را متوجه شود. به خاطر همین قسمتی از آیه را میخوانند و السلام علیکم. الله سبحانه و تعالی در این آیه مبارک میخواد به ما یک روش عبادت و یک عمل نیکی رو گوشزد بکند که ای مؤمنان اتقوا الله، تقوا پیشه کنید. ببینید همه عبادت هایی که ما انسان ها در زندگی روزمره خودمان در طول عمرمان انجام می دهیم، هدف از آن رسیدن به چی است؟ مرتبه و مقام تقواست. وقتی شما به مرتبه تقوا می رسید مستحق رحمت و مغفرت الله سبحانه و تعالی و بهشت برین می شوید. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. بر شما روزه فرض شد مانند امتهای پیشین که بر آنها روزه فرض شده بود. تا اینکه چی؟ تا اینکه گرسنگی بکشید، تا اینکه تشنگی بکشید، تا اینکه بعد یک ماه بعد برید جشن بگیرید. نه، هدف از روزه اینها نیست.
لعلکم تتقون، تا شما به مرتبه تقوا برسید، تا شما به مرتبه پرهیزگاری برسید، تا نفس شما تزکیه شود، تا شما مستحق بهشت برین شوید. لعلکم تتقون. انسان‌ها قربانی میکنن در مناسبت‌های مختلف، در حج، در عقیقه میکنن، در مهمانی‌ها، در خیرات‌ها، در صدقات، حیوانات را قربانی میکنن. هدف از این قربانی کردن چیست؟ هدف این است که شما گوسفندی رو یا بزی را یا گاوی را بکشید، سر ببرید و شکم 4 نفر را سیر کنید؟ هدف این نیست. آیا هدف این است که شما بروید در حج و قربانی بکنید تا فقط از احرام بدرایید و 4 نفری که در اونجا هستن فقیر و فقرا از این گوشت استفاده بکنن؟ هدف اساسی این نیست. آیا این گوشت و این خونی که شما در راه خدا قربانی کردید، این خونی که ریختید، سودی به الله سبحانه و تعالی میرساند؟ ضرری به کسی دیگری میرساند؟ یا اصلا الله سبحانه و تعالی نیاز دارد به این قربانی شما؟ میگه لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن ینالها التقوی. این گوشت، این خون، این قربانی که شما کردید، این به الله سبحانه و تعالی نمیرسد. آنچه که مد نظر است در اینجا، آنچه که به درد میخورد و آنچه که هدف است و آنچه که الله سبحانه و تعالی مد نظر دارد تقوا هست، تا شما به مرتبه تقوا برسید. در این آیه‌ای که این دین فروشان به اون استدلال میکنن که باید شما به زیارت ها و بارگاه ها و پیش فلان امام و فلان پیر و فلان قلندر بروید و از او را وسیله قرار بدهید، در اینجا الله سبحانه و تعالی قبل از این که وسیله رو بیان بکند میگه، ما رو تشویق میکند که ای مؤمنان اتقوا الله، تقوا پیشه کنید. یعنی چی؟ یعنی عبادت ها را انجام بدهید، نماز بخوانید تا به تقوا برسید، روزه بگیرید تا به تقوا برسید، حج بکنید تا به تقوا برسید، صدقه بدهید تا به تقوا برسید، زکات پرداخت بکنید تا به تقوا برسید. و وقتی که به تقوا رسیدید، وقتی که این اعمال را انجام دادید، این اعمال نیک را در نزد الله سبحانه و تعالی وسیله قرار دهید تا مورد رحمت و مغفرت قرار بگیرید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، تقوا پیشه کنید، وابتغوا الیه الوسیله، و این تقوا و پرهیزگاری و اعمال شایسته ای رو که انجام دادید در نزد الله سبحانه و تعالی وسیله قرار بدهید تا الله سبحانه و تعالی مشکلات شما را حل کند و شما را وارد بهشت برین نماید. و در ادامه این آیه که خیلی ها ادامه این آیه را نمیخوانند، الله سبحانه و تعالی میفرماید وجاهدوا فی سبیله، و در راه الله سبحانه و تعالی سعی و تلاش بکنید، لعلکم تفلحون، تا شما رستگار شوید. یعنی وسیله این است که انسان اعمالش نیک و شایسته انجام بدهد، در راه الله سبحانه و تعالی سعی و تلاش بکند، جهاد بکند، جهاد با نفس، جهاد با مال، امر به معروف، نهی از منکر، دعوت به سوی الله سبحانه و تعالی، کمک به نیازمندان، به مستمندان، همه اینها سعی و تلاش در راه الله سبحانه و تعالی است. وقتی شما این اعمال شایسته را انجام دادید و به تقوا و پرهیزگاری رسیدید و این اعمال رو وسیله قرار دادید، الله سبحانه و تعالی شما را به منزله فلاح و رستگاری میرساند. یعنی چی؟ شما را وارد بهشت میکند، به شما نعمتهای بیکران خیش را ارزانی میکند. مشکل بعضی از مسلمانان این است که این وسیله را در این آیه‌ای که الله سبحانه و تعالی برای ما ذکر کرده به معنی وساطت تفسیر میکنن و بعضی از دین فروشان هم به خاطر اینکه بازار اون قبرستان ها و زیارتگاه های خودشان را گرم بکنن، این انسان ها را فریب میدهند و پیروان و مریدان خود را فریب میدن، مسلمان ها را فریب میدن که گویا منظور از وسیله در اینجا چی است؟ واسطه. یعنی کسی را در پیشگاه الله سبحانه و تعالی واسطه قرار بدهید تا که مشکلات شما را حل بکند. و این واسطه کی است؟ این امام است، این پیر است، این قبر است، این زیارتگاه است.
و به خاطری که او را واسطه قرار بدهید، خب این زیارت خرج داره. این کارمندایی که اونجا کار میکنن، این دزدایی که به اسم دین، به اسم ملا و آخوند اونجا جمع شدن، خب اینا زندگی دارن، خرج دارن. برای اینکه این واسطه کار شما را اجرا بکنن، چون در این دنیا که میدونید دیگه چیزی مجانی نیست، باید شما پول بدهید. نمیگن شما رشوه بدهید، پول بدهید یا پول شما را به ناحق میگیریم. نه، نظر و نیاز بکنید. یک $100 $50 یا تومانی یا افغانی یا هر پولی که هست اینجا بریزید تا بعداً این دستگاه واسطه حرکت بکند و ارتباط شما را با الله سبحانه و تعالی برقرار نماید. آیا این حماقت نیست؟ جهالت نیست؟ که پروردگاری رو که میگه ادعونی استجب لکم رها بکنیم و به مرده‌ای متوسل شویم و او را واسطه بین خودمان و الله سبحانه و تعالی قرار بدهیم تا مشکلات ما را حل کند. در اینجا باید فرق بین وسیله مشروع و واسطه‌ای که حتی مشرکین مکه به اون اعتقاد داشتن و به خاطر همین الله سبحانه و تعالی آنها را کافر و مشرک خطاب کرد. پیامبر صلی الله علیه و سلم با آنها جنگید، در حالی که اونا به الله سبحانه و تعالی اعتقاد داشتن که پروردگاری هست که صاحب اختیار همه جهان است، اما میگفتن این بت‌های ما واسطه است برای رسیدن به این پروردگار. دقیقاً کاری که امروز با تفسیر نادرست این آیات قرآنی عده دین فروش انجام میدن. اما ما در مورد توسل دو نوع هست. یکی توسلی که مشروع است و طبق این آیه مبارک الله سبحانه و تعالی ما را به اون امر کرده، مانند توسل به الله سبحانه و تعالی. وقتی که اینجا میگه یا ایها الذین آمنو، کسانی که به الله سبحانه و تعالی ایمان آورده اید، ای مؤمنان به الله سبحانه و تعالی وسیله بجویید. وسیله یعنی چی؟ وسیله یعنی توسل به ذات الله سبحانه و تعالی، که امروز حتی همان مشرکین، حتی همون انسانهایی که معنی صحیح و درست توسل به ذات اقدس الهی را متوجه نمیشوند، گاهی ناخودآگاه میگن یا الله، یا رحمان، یا رحیم، ای پروردگار متعال به داد ما برس، مشکلات ما را حل بکن. این دقیقاً همان توسل جایزی است که باید مسلمان انجام بدهد. توسل به الله سبحانه و تعالی، توسل به اسما و صفات الله سبحانه و تعالی. اگر از الله سبحانه و تعالی رزق و روزی میخواهید، بگویید یا رزاق، ای پروردگاری که به همه موجودات تو روزی میدهی، تو خالق مایی. خالق صفت الله سبحانه و تعالی است، رازق صفت الله سبحانه و تعالی است. شما همین اسما و صفات الهی را وسیله قرار میدهید در دعای خود و خواسته خود را از الله سبحانه و تعالی میخواهید. دومین توسلی که جایز است و انسان میتواند این توسل رو انجام بدهد، این که ما پیش انسان متقی و پرهیزگار و زنده میرویم و از او طلب دعا میکنیم که ای امام مسجد مثلا انسان پرهیزگاری است، ای فلان یا فلان انسان متقی یا عالمی یا دانشمند مسلمانی که شما یقین دارید انسان متقی و پرهیزگاری است، پیش او میروید و از او میخواهید که برای شما دعا بکند. و در حدیث صحیح از پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت است که دعای مؤمن در حق مؤمن اجابت می شود. اگر انسان مؤمنی، شما به این عقیده هستید که انسان متقی و پرهیزگاری از پیش او بروید و از او بخواهید که برای شما دعا بکند، نه اینکه از او بخواهید به شما رزق و روزی و فرزند بدهد. این اختیار اون ندارد، هر چقدر انسان متقی و پرهیزگار باشد. فقط این که ما میریم میگیم که تو برای ما دعا بکن که خداوند مشکلات ما را حل بکند. خود ما هم دعا میکنیم و از او هم میخواهیم که برای ما دعا بکند، نه اینکه از او مستقیما چیزی را میخواهیم. اما به مجردی که این انسان از دنیا رفت، دیگر سر قبرش نمیریم که یا شیخ فلان یا امام فلان یا مولوی فلان یا آخوند فلان تو برای ما دعا بکن. دیگه تمام شد، رفت، دیگه اون اختیاری نداره در این دنیا، نمیتونه تو قبر برای شما دعا بکنه. در آن عالم برزخی که او زندگی میکند تصرفی و اختیاری در این دنیا ندارد، حتی برای شما دعا هم نمیتواند بکند. دیگر این که در آیه‌ای که خدمت شما عزیزان در مورد توسل، آیه توسل که خوندیم، الله سبحانه و تعالی در اونجا میگه که در راه الله سبحانه و تعالی سعی و تلاش بکنید، تقوا پیشه بکنید و گفتیم که همه عبادات ما که هست برای رسیدن به مقام تقواست. روش دیگری
که جایز است انسان توسل بکند، توسل به اعمال نیک و شایسته است. این که انسان بگوید پروردگارا من به این خانواده های فقرا کمک کردم، پروردگارا من در فلانجا پل ساختم، پروردگارا من در فلانجا مسجد ساختم، پروردگارا من به فلان برادر مسلمانم کمک کردم، پروردگارا این اعمال نیک و شایسته را من به خاطر رضای تو انجام دادم، پروردگارا من این اعمالم را، این اعمال نیک و خالصی که برای تو انجام دادم رو در پیشگاه تو وسیله قرار میدم که فلان مشکل من را برطرف بکنی. این جایز است. در حدیث صحیح از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت است که 3 نفر در غاری گیر افتاده بودند، وارد غار شدن، حالا برای استراحت برای هر چیزی، خلاصه سنگی آمد و دهانه این غار را بست. اینا هر چه سعی و تلاش کردن نتوانستند این سنگ رو دور بکنن. پس هر کدام از اینها به اعمال نیک و شایسته‌ای که در دنیا انجام داده بودند متوسل شدند تا اینکه الله سبحانه و تعالی اونها را از این غار نجات داد. توسل به اعمال نیک و به اعمال شایسته که انسان انجام داده باشد جایز است. اما توسلی که انسان به صاحب قبری، به مرده‌ای، به انسانی که قدرت و توانایی این را ندارد، یا توسل جستن به اعمال نامشروع، اینها جایز نیست و حرام هست. و غیر از این 4 موردی که خدمت شما ذکر کردم، توسل به ذات اقدس الهی، توسل به اسما و صفات الله سبحانه و تعالی، توسل به دعای انسان صالح زنده و توسل به اعمال نیک و شایسته‌ای که انسان در زندگی انجام داده است، توسل به این موارد جایز است. و غیر از این توسل جستن به اشیای دیگه و به اعمال دیگه جایز نیست. و امیدوار هستیم که الله سبحانه و تعالی به ما این توفیق رو عطا بکنه که روش صحیح توسل و عبادت و پرستیدن الله سبحانه و تعالی و خواستن الله سبحانه و تعالی را از قرآن کریم و سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیاموزیم و به اون عمل بکنیم و در کنار الله سبحانه و تعالی غیر از ذات اقدس او کسی دیگری را نپرستیم، به کسی دیگری به عنوان وسیله و واسطه در بین خودمان و پروردگار متعال اعتقاد نداشته باشیم. و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي.